پیش از انقلاب و با توجه به غربی بودن تمامی هواپیماهای نیروی هوایی، آموزش بیشتر خلبانانه نیرو در کشور ایالات متحده انجام می‌گرفت. با پیروزی انقلاب و قطع رابطه با آن کشور، نیروی هوایی باید در مسئله آموزش به خود متکی می‌شد. پس از هجوم ارتش عراق به کشور و دفاع جانانه نیروی هوایی از مناطق حساس و حیاتی و پشتیبانی نزدیک از نیروی زمینی که منجر به شهادت تعداد زیادی از خلبانان شد، آموزش نیروهای جوان برای ورود به نیروی هوایی به یک ضرورت تبدیل شد. بسیاری از این خلبانان جوان که زیر نظر استاد خانان ایرانی آموزش دیده بودند، در سالهای آخر جنگ وارد کارزار شده و خوش درخشیدند. پس از پایان جنگ نیز نیروی هوایی با تأسیس دانشگاه شهید ستاری نیروی متخصص خود اعم از خلبان و کادرهای فنی را تربیت می‌کنند. دانشجویان خلبانی در این مرکز پس از گذراندن آزمون‌های مختلف و کلاس‌های تئوری فن پرواز آماده پرواز با هواپیما می‌شوند. مرتضی این هفته به پایگاه هوایی قیام رفته تا یه مرحله دیگه از آموزش خلبانی رو پشت سر بذاره. پرواز آرزوی هر کسی میتونه باشه. روندن یه هواپیما و از اون بالا به پایین نگاه کردن آرزوی خیلی هست. خب منم مثل بقیه از بچگی آرزوی خلبان شدن داشتم. آرزوی روزی که بتونم اینطوری برای سوار شدن به یه هواپیما آماده بشم و بعد اما نه، قضیه به این راحتی هم نیست. پشت رول هواپیما نشستن زحمت زیادی داره. اینجا پایگاه هوایی قیامه، جایی که دانشجوهای خلبانی برای اولین بار و به صورت جدی پرواز رو تجربه میکنن. البته اینجا از جت‌های جنگنده خبری نیست. آموزش‌ها با یه هواپیمای کوچیک ملخی انجام میشه که اسمش بونانزاست. رسیدن به این مرحله از آموزش خودش داستانیه. اما امروز من میخوام برم سراغ از این به بعد ماجرا، درست مثل یه دانشجوی خلبانی که تازه وارد اینجا شده. سلام جناب سرگرد باقری. ببین بچه‌ها کسایی که تشریف میارن به عنوان دانشجوی خلبانی ما خیلی قبل از اون که بخوان خودشون رو به ما معرفی کنن میشناسیمشون. چطوری؟ یعنی پزشکی رو که پس میکنن قبول میشن میان توی دانشگاه قبل از این مرحله یه آزمایش پزشکی دادن؟ آزمایش پزشکی رو دادن کامل. قبلش کنکور میدن یا اینکه بله کنکور. دانشجوی خلبانی میشن، پزشکی رو که قبول شدن میان تو دانشگاه پرواز، دانشگاه هوایی شهید ستاری میان دانشگاه پرواز معرفی میشن. اونجا درس‌های تئوری رو میبینن. اون مرحله که تموم میشه یعنی آماده میشن برای پرواز، چه اتفاقی میفته؟ بچه‌ها میان سر کلاس میشینن، مانوال هواپیما رو میخونن. یعنی هر کسی که میخواد با یه هواپیمای پرواز کنه فرق نمیکنه، چه خلبان باشه چه دانشجوی خلبانی که روز اول میخواد این کارو انجام بده، بایستی با هواپیماش آشنایی کامل داشته باشه. بعد آقایون دانشجویان تشریف میارن اینجا که اومدن قرعه کشی میشن دانشجویان معمولا. قرعه کشی میشن که با کدوم استاد پرواز کنن. تا آخر دوره همون استاده. تا آخر دوره. این دوره ما دو قسمته. یه قسمتش هست که دانشجو 11 راید پرواز میکنه، یعنی 11 بار تو هواپیما میشینه درسش رو کامل میکنه. اون راید 12مو به طور مستقل پرواز میکنه. اصطلاحاً یعنی اصطلاحاً پرواز سولو. این الان چیه؟ این یه موتور هواپیماست که باز هست به شکل برقی. بچه‌ها آماده است. همین موتور همین هواپیمایی که سوار میشن؟ بله این دقیقاً این موتور موردی پیش نمیاد. 6 سیلندر نه مشکلی نیست. شما اصلا نمیتونم بشم اینجا رو چه جالبه. این موتور ماشین میمونه که آموزشی که ما به بچه‌ها میدیم که ببینن دقیقاً موتور چطوری کار میکنه، چه جالب، برق از کجا میاد، پیستونا به چه کار میکنن. یعنی تا این حدود هم ما به بچه‌ها آموزشون اگه یه وقت خراب شد هواپیماشون مثلا خودشون درست کنن یعنی واقعا همچین اتفاقی ممکنه بیفته. به عهده گلم نگهداری هست. بالاخره موتور ایراد میاره، ملخ ایراد میاره. یا من یادمه که بچه که بودم یه قصه خوندم که خلبانی توی بیابون افتاده بود، این هواپیماش خراب شده بود، بعد خودش درست می‌کرد و نمیدونم. خب اون شما که بچه بودی مال خیلی سال پیشه. احتمالاً اون موقع دیگه حسابش فرق می‌کنه. انقدرم سنم زیاد. نه انقدرم خب این ساده نیست. انقدرم این ساده نیست.
تا اینجای کار که استادمون مشخص شد، جناب سرگرد باقری. از مراحل تدریس هم به اندازه کافی اطلاعات دستگیرم شد، اما هنوز چند تا مرحله دیگه تا شروع پرواز مونده. مرحله بعد بریفینگ یا همون توجیهات قبل از پرواز. این کار همیشه قبل از هر پروازی انجام میشه تا خلبانا از شرایط پروازی که پیش رو دارن مطلع بشن. من پرواز همین امروز رو بریف میکنم واسه شما. بسم الله الرحمن الرحیم. ان شاء الله ما شماره که گرفتیم، ما یه پرواز جمع 2 فروردی داریم که خودمون سایدشون وامیستیم واسه فیلم برداری کردن. ان شاء الله اونایی که شماره گرفتن ما هم شمارهمون رو باهاشون میگیریم. ساعت 12:30 تیک آفیم، یعنی ساعت 12 ان شاء الله شماره رو میگیریم و دیپارت میکنیم. بچه‌ها زودتر از ما تاکسی میکنن، ما هم بعد از اونا تاکسی میکنیم. اونایی که تیک آف کردن باز ما با اینتروال 5 دقیقه بعد از اونا تیک آف میکنیم. الان بریف تموم شد. بریف تمومه الان. البته بهم گفتن این جلسه بریف با یه بریف واقعی خیلی فرق داره، اما همینم واسه اینکه بفهمم یه پرواز چقدر اصطلاحات تخصصی داره کافی بود. قبل از رفتن به مرحله بعد یه چیز جالب نظرمو جلب کرد که حیفم اومد از آقای باقری نپرسم. اینا چیه؟ اینا شهدای آموزشن؟ آقای باقری جان، عکسایی که اینجا هست قضیهش چیه؟ عکس‌ها دانشجوهای نمونه هر دوره هستن. ما تو هر سری دانشجو که میگیریم شاگرد اولشون رو معمولا انتخاب میکنیم. اینجا هم شاگرد اول دوم داره؟ بله بالاخره فرق. چجوری مگه امتحان مثلا کتبی میدین چجوریه؟ همین امتحان کتبی هر هفته میدن بچه‌ها، یعنی از اطلاعات پروازشون هر هفته امتحان گرفته میشه. بالاخره زمان حرکت به سمت هواپیما برای انجام چکای قبل از پرواز رسید. همونطور که آقای باقری گفتن این چکا باید کاملا با دقت و به موقع باشه. به همین خاطر این کار معمولا از روی دفترچه انجام میشه تا چیزی از قلم نیفته. پس مرحله بعد چک کردن تمام زیر و بمای هواپیما. چه آفتاب شدیدیه. تو باز کنه. آقای باقری از این عینک‌ها اینو اضافه نداریم به ما بدیم؟ من یه دونه هم میدم به شما. نه دست شما نه. تعارف نمی‌کنم. نه ممنون. مال شما باشه. شما بزنید کمتر عادت. خیلی خوبه. عینک خاصیه این؟ بله این عینک خلبانیه دیگه. چه چیز خوبیه. قابل شما رو نداره. اینقدر همه چی واضح و شفاف شد که یه لحظه احساس کردم دیگه به عینک طبی خودم احتیاجی ندارم. البته من عینک رو پس دادم، ولی ایشون گفت حتما قبل از پرواز بهشون یادآوری کنم تا یه امانتی بهم بدن که احتمالاً موقع پرواز لازمم میشه. یعنی چی میتونه باشه؟ تمام چک‌های هواپیما طبق این چک لیست انجام میشه. چک‌های هواپیمای ما طبق چک لیست انجام میشه. قبلا به دانشجوم یاد دادم که چک لیست خوندن و تمرین کنه. بعضی چک‌ها هستش که من بایستی حفظ باشم گرچه در چک لیست من نوشته شده. ببینید چک‌های بیفور استارت حفظ میشن بر اثر مرور زمان، ولی حتما باید نگاه میکنم. یعنی یه چند تا چکو که انجام میدم به دانشجو یاد میدم که یه نگاه بکنن که چیزی جا نیفته. اینجا بچا جایی که محلی برای خطا و اشتباه جا انداختن وجود نداره. ولی بعضی چک‌ها چیه من باید حفظ باشم. هر روزم قبل از پرواز عرض کردم یه برگه داریم مینویسیم اونا رو. خب ببینم این بالچه سمت راستتون کار نمیکنه. الان چکش کجاست؟ توی پیرفلات که انجام میدیم بالچه سمت راستم هست. میریم شروع میکنیم. منتها این نیست که من میخوام چک کنم ببینم شما اینو حفظ یا نه هر چی. خب آخه بالچه سمت راست چیزی نداره که من بخوام حفظ باشم یا نه. ببینید ما 10 تا بول فیس داریم که من میتونم برای شما بول فیس همونیه که چیز خیلی خطرناکه و باید حفظ باشه. چیزایی که بحرانی هستش که باید حتما شما حفظ باشی. حتی شما نمیتونی غلط املایی تو نوشتنش داشته باشی. پس خیالت راحت باشه که من حفظم. بله دقیقاً همینه. شما نمیتونی غلط املایی داشته باشی. حتی اگه غلط املایی داشته باشی از پرواز روز برات می‌داریم. واقعا میگین؟ بله همینطوریه. که پروازی کار عملی حالا غلط املایی داشته باشه. نشد دیگه. وقتی با جان شما سر و کار داره دیگه من نمیتونم از غلط املاییت بگذرم. خیلی سخت میگیری. بله پس نگران نباش من حفظم. ولی بالچه بول فیس نداره. حالا به اساس فرض می‌کنیم که شما رو می‌خوایم بریف کنیم برای یه دونه پیرفلایت، یعنی چکای قبل از پرواز بهش میگن پیرفلایت یا واکران، یعنی دور زدن هواپیما. دیدم اتفاقا تو فیلم‌ها. احسن. چکایی که انجام میشه مشخصه، جاش مشخصه. مثلا میریم اول داخل کابین، ولی همه چکامون رو طبق چک لیست انجام میدیم. میریم داخل کابین میشینیم. الان شما تشریف بیارین. الان این در موتور چرا بازه؟ همینجوری باید باشه؟ نه خب چون که میخوایم موتور رو چک کنیم بچه‌ها در رو باز گذاشتن که ما بتونیم موتور رو راحت چک کنیم. بعد آقایون کروچیف در هواپیما رو میبندن، در موتور رو یعنی میبندن. طبیعیه، یعنی در روزای عادی هم که کسی میاد اینجا این باز خلبان اول چک میکنه بله بعد میبندن. وقتی که شماره دادن آقایون کروچیف در هواپیما رو باز میکنن
کابینو باز میکنن، اون در کولینگ موتور هم باز میکنن که شما بتونید راحت چکاتون انجام بدید دیگه. خیلی خوب. خب اول از دور هواپیما رو یه چک کلی میکنم. چیشو نگاه میکنید؟ نگاه میکنم که لاستیک هم پنچر نباشه، هیچ مشکل خاصی مثل ترک روی شیشه، آنتن هم مثلا کج باشه یا بالچه سمت راست. آنتن کدوم اون هفتی است یا این؟ هر دوش آنتنه. حالا خدمتتون میگم. ببینید هواپیما باید یه شکل کاملا نرمال داشته باشه. یعنی حتی فرو رفتگی، نبود یه قطعه مثلا اون در نباشه، اصلا این چیزا توجیه نداره تو پرواز. وقتی شما رو ببینید این هواپیما کاملا مرتبه. بعد میام چک لیست رو باز میکنیم. از داخل کابین معمولا چک‌ها شروع میشه. لطفاً پا نگذارید. زحمت بکشین اونجا حتما پاتون رو بردارید. خیلی خوب. خب من هر دو نفر از همین یه سمت سوار میشن؟ بله یه در داره این هواپیما دیگه. تا آقای باقری داره چکای داخلی هواپیما رو به مرتضی توضیح میده، ما بریم و یه سری به استودیو. راستشو من یکم برای پرواز عجله دارم. تو این مدتی که احتمالاً شما قسمت‌های دیگه برنامه رو دنبال می‌کردید، من و استاد باقری چک‌های قسمت‌های داخلی هواپیما رو انجام دادیم، مثل سیستم هیدرولیک و برق و کنترل و البته خیلی چیزای دیگه که اسمشون هم برام آشنا نبود. اما کاری که باقی مونده چک کردن قسمت‌های خارجی هواپیماست. قسمت بعدی که داخل کابین که تموم شد، میایم بگیجمون رو چک می‌کنیم که معمولاً چون ما صندوق عقبه یه حالتی هم شکل صندوق عقب داره، اگه باری چیزی داشته باشیم میتونیم داخلش بذاریم. چک می‌کنید یعنی چیکار می‌کنید؟ چک می‌کنیم که چیز اضافه‌ای و باز داخلش نباشه. چون تو پرواز به حسب اون کیلومتر بالا پایین رفتنی که انجام میشه، اگر چیزی باز باشه ممکنه که خطرناک بخوره به بدنه، جابجا بشه. بله. خب. اگر چیزی هم داخلش میذاریم که ما تو پرواز آموزشی به هیچ وجه مجاز نیستیم چیزی داخل این باشه، چون نیازی هم نداریم. واسه حتما بسته باشه. استاتیک پورتامون رو چک می‌کنیم که باز باشه. ببین سه تا سوراخی که کمک می‌کنه که شما سرعت هواپیما و ارتفاع هواپیماتون رو تو نشون دهنده بتونید دقیق داشته باشید. این سه تا چه چیز جالبه. این فشار کنار هوا میاد. بله یه دونه‌ش هم نباید گرفته باشه. این فشار استاتیکه دیگه. الان دو تاش که نه بازه. اگه من بخوام یه هواپیما سقوط کنه یه آدامس میشسونم این تو؟ نه سقوط که نمیکنه، ولی شما ارتفاع دقیق و سرعت دقیقتون رو نمیتونید داشته باشید. این آنتنی که فرمودید بعد بیکن رو چک کردم. چراغ گردونیه که خب معنیش چیه اساسا؟ به چه درد میخوره؟ من دیدم حتی مسافربریام دارن این چراغ قرمز. همه هواپیماها دارن. ببینید بعد مسافربری‌ها یا هواپیماهای دیگه چراغای مختلف دارن. یعنی الان سر بال ما چراغ داریم که یکیش سبز رو بال راستمون، بال چپمون قرمز. تو همه هواپیماهای دنیا به همیشه. چرا اینجوری اصلا؟ خب معنیش شما میتونید وقت یه هواپیما رو تو شب ببینید، از همین چراغ سبز و قرمز میتونید هم ابعادش رو مثلا میتونید ببینید که این هواپیما چقدر اگه بهش خیلی نزدیک هم جهتش رو میفهمید. آفرین، هم جهتش رو میفهمید. یعنی مهمتر از همه چی جهتشه که بفهمید اصلا این هواپیما به شما نزدیک میشه یا نه، داره از شما فاصله میگیره. این یه آنتن ELT هست، بهش میگن آنتن ELT یا Emergency Locator Transmitter. همه هواپیماهای دنیا ELT رو دارن که اگه خدای نکرده سقوط کرد این خودش به طور اتوماتیک، چون شما قبلا اینو شنیدید. نه حدس دارم میزنم. دقیقاً همونه. به صورت اتوماتیک رو فرکانس 121.5 مورس میفرسته که میتونن به راحتی جاشو پیدا کنن. بعد ما چک میکنیم اینجا یه دونه کلید داره. ما چک میکنیم. بله ببینید. ببخشید. چقدر سویچ مخفی داره این هواپیما؟ خب نمیشه ELT آف آن آرم. من چک میکنم به سمت عقب باشه که آرمش کنم، یعنی آمادهش کنم. خاموش یا روشن نمیم. اگر روشن بزنم دائم مورس کد میفرسته. وقتی من نرمالم که نباید این کار انجام بشه. آرم میذارید اگر خدای نکرده سقوط کرد خودش اتوماتیک؟ خودش اتوماتیک جای منو نشون میده. الان آرمش. بله الان به سمت عقب دادمش که آرم باشه. میتونم منم؟ بله. این یه کلید کوچیکه. آها دیدمش. چقدر سخته. آها آن آف آرم. یه دونه از این کلیدای چیزه اینجوری سه حالت هست اینجوریه. بله الیویتور که شما فرمودید کلا قسمت تیل دوم هواپیما رو چک میکنیم که هیچ فرو رفتگی وجود نداشته باشه، سطح کامل باشه، این پرچا سر جای خودش باشه،
شکل ظاهری و کلیش اون حالت نرمالی که داره برقرار باشه. ضمن اینکه این قسمت عقبش خود الیویتور رو تکون میدیم، به راحتی باید جابجا بشه. این قسمت فلپ یه لقی خیلی کمی داره. روند چک کردن طولانی تر از این حرفا بود. بررسی ریز به ریز هواپیما واقعا حوصله میخواد، اما ارزش حداقل یه بار تجربه رو داره. با تمام این حرفا بالاخره یواش یواش داره زمان پرواز میرسه. راستی قبل از پرواز تا یادم نرفته بهتره به استاد باقری یادآوری کنم اون امانتی رو که حرفش رو زده بود بهم بده. همین رو می‌خواستم بگم. این چیه؟ این برای موقع استوری اگه بالا حالتون بد شد، تعب چیزی ازش استفاده کنید. میشه واقعا؟ ضرر نداره. شاید شد. این چه جوری باز میشه؟ بالاخره حرکت به سمت باند یا همون تاکسی کردن شروع شد. کاش میشد الان جای خلبان بودم. لازم نیست موبایلمون رو خاموش کنیم؟ به ناوبری تاثیر نداره؟ نه، چون ما وسایل کمک ناوبری نداریم، یعنی استفاده نمی‌کنیم، نیازی نیست. شما از این شکلات‌ها نمی‌خورین قبل از پرواز؟ چرا خوردیم؟ شما نداریم بخورید؟ برای چیه اون؟ به چه درد می‌خوره؟ برای قند و فشار و اینا خوبه. یه حالت تازگی به آدم میده. در درجه فلپ گرفتم مهدی جان. It's clear. You to the left turn, right turn down, you to the right turn, left turn down, backward and forward, shake the pedal interconnect. میکچر فورش سیبی لندینگیر این. دورم ویندوزی که قبلا چک کرده بودم. بریم. با این همه چپ و راست شدن و بالا و پایین رفتن هنوزم سر حالم، اما نمیدونم چرا فیلم بردارمون میخواد دوربینشو بده به من. انصافاً که تجربه پرواز با یه هواپیمای کوچیک در مقایسه با هواپیماهای مسافربری خیلی متفاوته. ان شاءالله که بد نگذره. بر ما طبیعی نبود. نه دیگه طاقتم داشتم اون میشد. اما به هر حال هر کسی میتونه امیدوار باشه یه روزی با پشت کار و تمرین زیاد خلبان یه هواپیما بشه.